سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد مواد معدنی و ویتامین که برای تمرکز و تقویت مغز بسیار مفید هستند اطلاعاتی براتون تهیه کردیم. با افزایش سن بعد از 50 سالگی تغییراتی در تمام قسمت‌های بدن از جمله مغز رخ میده. بخش‌های خاصی از مغز مثل یادگیری و فعالیت پیچیده ذهنی کوچک شده و در مناطق خاصی از مغز ارتباط بین نورون‌ها کوتاه‌تر و جریان خون به مغز کاهش می‌یابه. مغز بسیاری از جنبه‌های تفکر رو کنترل می‌کنه، مانند به خاطر سپردن، برنامه‌ریزی، سازماندهی، تصمیم‌گیری و بسیاری موارد دیگر. همچنین وقتی بدن به آسیب یا بیماری پاسخ میده، التهاب افزایش می‌یابه و این بر توانایی‌های شناختی روزمره و مغز تأثیر بسزایی میذاره. مغز ما مرکز کنترل بدنه که مسئول همه چیز از افکار و احساسات گرفته تا حرکات و عملکردهای بدن رو به عهده داره و درست مانند هر اندام دیگری برای بهترین عملکرد خود به سوخت مناسب نیاز داره. به همین منظور در این ویدیو به بررسی 8 ویتامین مؤثر و کارآمد برای تقویت حافظه و تمرکز مغز میپردازیم. شماره 1 اسیدهای چرب امگا 3 هستند. اسیدهای چرب امگا 3 نوعی چربی غیراشباح چندگانه هستند که نقش حیاتی در عملکرد مغز دارند. بدن انسان نمیتونه اسیدهای چرب امگا 3 تولید کنه، بنابراین مصرف اونها از طریق رژیم غذایی بسیار ضروریه. 3 نوع اسید چرب امگا 3 وجود داره. اول آلفا نیکولیک اسید، دوم آلفا ایکوپناتویک اسید و سوم دوکوزاناهیک اسید. این 3 اسید نه تنها در ساردین بلکه در منابع گیاهی مانند دانه‌های کتان، دانه‌های چیا و گردو موجودند. نکته مهم این اسیدها اینه که رشد مغز رو تقویت میکنن. اسیدهای چرب امگا 3 به ویژه برای رشد مغز بسیار ضروری هستند. بخش قابل توجهی از مغز رو تشکیل میدن و برای تشکیل و عملکرد سلولهای مغز برای بهبود حافظه حیاتی هستند. اسیدهای چرب امگا 3 با افزایش اندازه هیپوکامپ که بخشی از مغز و مسئول حافظه و یادگیری است، حافظه رو بهبود میبخشه. مطالعات نشان داده افرادی که اسیدهای چرب امگا 3 بیشتری مصرف میکردند، حافظه و عملکرد شناختی بهتری داشتند. مطالعات همچنین ثابت کرده افرادی که اسیدهای چرب امگا 3 بیشتری در رژیم غذایی خودشون داشتن، میزان افسردگی کمتری دارند و کمتر دچار اضطراب میشن. همینطور التهاب مزمن در بدن سلولهای مغز آسیب برسونه و به زوال شناختی کمک کنه. اسیدهای چرب امگا 3 میتونن التهاب رو در بدن کاهش داده و به محافظت از مغز در برابر آسیب کمک کنند. ویتامین شماره 2 کوبالامین و پیرودوکسین هستند که به ویتامین های B6 و B12 معروفند. این دو ماده مغذی ضروری نقش حیاتی در حفظ عملکرد بهینه مغز دارند. هر دو ویتامین برای عملکرد صحیح سیستم عصبی ضروری هستند و در فرایند متابولیکی مختلف بر سلامت مغز تأثیر بسزایی میذارند. ویتامین B6 یک ویتامین محلول در آبه که در تولید انتقال دهنده‌های عصبی مانند سروتونین، دوپامین و نوروپینفرین نقش دارند. این مواد شیمیایی مسئول تنظیم خلق و خوی، شناخت و رفتار مرتبط برای سلامتی کلی مغز هستند. ویتامین B12 در تولید میلین و حفظ سلول‌های عصبی حیاتیه. ویتامین B12 همچنین نقش مهمی در سنتز داره که برای تقسیم و رشد سلولی ضروری هستند. در واقع ویتامین B12 به تقویت عملکرد مغز کمک میکنه، از پیر شدن سلولهای مغز جلوگیری میکنه. مطالعات نشان دادن افراد با سطوح پایین B12 در معرض خطر بیشتری برای ابتلا به زوال شناختی و زوال عقل در زندگی خودشون بودند. شماره 3 ویتامین D میباشه که از جمله برای سلامت استخوان، عملکرد سیستمی بدن و سلامت قلب و عروق بسیار حیاتیه. با این حال محققان اخیراً نشان دادن که ویتامین D نقش مهمی در عملکرد مغز هم داره، به ویژه در تقویت عملکرد شناختی و کاهش خطرات اختلالات عصبی. در اینجا برخی از راههایی وجود داره که ویتامین D میتونه به تقویت عملکرد مغز کمک بکنه. یکی از اونها تقویت عصب‌ها می باشه.
نوروپلاسیسیته به توانایی مغز برای تغییر و انطباق در پاسخ به تجربیات و یادگیری جدید اشاره داره. مطالعات نشان داده ویتامین دی با تحریک رشد نورون‌ها و سیناپس‌های جدید در مغز باعث افزایش انعطاف‌پذیری عصبی میشه. این به نوبه خود حافظه، یادگیری و عملکرد شناختی کلی رو برای تقویت عملکرد انتقال دهنده‌های عصبی بهبود میبخشه. طور گذراندن وقت در آفتاب و مصرف غذاهای غنی از ویتامین دی مانند ماهی‌های چرب، زرده تخم مرغ و محصولات لبنی میتونه ویتامین کافی دی رو برای بدن تامین کنند. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه این ویدیو برای افراد بیشتری به نمایش گذاشته بشه. همینطور عضو کانال ما بشید. شماره 4 ماده معدنی آهنه که نقش حیاتی در سلامت شناختی داره. آهن یک جزء حیاتی از هموگلوبینه، پروتئینی که اکسیژن رو به مغز و سایر قسمت‌های بدن منتقل میکنه. آهن همچنین به طور هنگامی که مغز اکسیژن کافی دریافت میکنه میتونه عملکرد مطلوبی داشته باشه که منجر به افزایش انرژی و هوشیاری میشه. آهن همچنین به تولید منبع اولیه انرژی برای بدن کمک میکنه که میتونه انرژی و هوشیاری رو افزایش بده. اطمینان از سطح کافی آهن از طریق یک رژیم غذایی متعادل یا مکمل‌ها برای تقویت عملکرد مغز بسیار مهمه. شماره 5 روی می باشه. روی یک ماده معدنی حیاتی است که در بسیاری از فرایندهای فیزیولوژیکی از جمله عملکرد مغز نقش مهمی داره. در حالی که اغلب با قابلیت‌های تقویت سیستم ایمنی مرتبطه، اما مشخص شده روی تأثیر مثبتی بر سلامت مغز هم داره. اول از همه روی یک آنتی اکسیدان قویه که به محافظت در برابر استرس اکسیداتیو کمک میکنه، جایی که مغز ما در معرض استرس اکسیداتیو قرار بگیره میتونه ناشی از عوامل آلودگی و رژیم غذایی نامناسب باشه و همین امر منجر به افزایش التهاب و آسیب سلولهای مغز ما میشه. این آسیب میتونه اثرات منفی بر توانایی شناختی ما. بنابراین مطمئن شید که غذاهای غنی از روی مانند صدف، گوشت گاو و تخمه کدو رو در رژیم غذایی خود بگنجانید یا از مکمل‌های روی برای تقویت سلامت مغز خود استفاده کنید. میرسیم به شماره 7 مگنیزیم. مگنیزیم هم یک ماده معدنی ضروری است که نقش حیاتی در حفظ عملکرد سالم مغز داره. در واقع مگنیزیم در بیش از 300 واکنش بیوشیمیایی در بدن از جمله عملکرد اعصاب، سطح قند خون و سلامت ماهیچه‌ها و استخوان‌ها نقشی حیاتی داره. وقتی صحبت از سلامت مغز به میان میاد، مگنیزیم به دلایل مختلفی اهمیت ویژه‌ای داره. اول اینکه مگنیزیم یک آرام کننده طبیعی است که به کاهش استرس و افزایش آرامش کمک میکنه. وقتی استرس داریم بدنمون هورمون‌هایی رو مانند کورتیزول ترشح میکنه و اگه کنترل نشه میتونه به مغز آسیب برسونه. در واقع با تقویت آرامش مگنیزیم میتونه به کاهش اثرات مضر استرس بر مغز کمک کنه. بهبود کیفیت خواب هم کمک میکنه که برای سلامت مغز بسیار مهمه. خواب برای تثبیت خاطرات، پردازش اطلاعات و بازیابی عملکرد مغز بسیار مهمه. ترکیب غذاهای غنی از مگنیزیم مانند سبزیجات سبز، آجیل و غلات کامل در رژیم غذایی یک راه ساده و مؤثر برای حمایت از عملکرد بهینه مغز می باشه. میرسیم به شماره 8 ویتامین فسفاتیدین سرین یا ویتامین B9 می باشه. فسفاتیدین سرین که همچنین به عنوان ویتامین B9 هم شناخته میشه، یک ماده مغذی مهمه که بدن ما برای رشد و توسعه مناسب آن نیاز داره. در حالی که به نظر میرسه این ویتامین برای بارداری و رشد جنین مرتبط باشه، اما فسفاتین سرین نقش مهمی در حفظ سلامت مغز در طول زندگی ما داره و به بدن ما کمک میکنه تا سلولهای جدید در مغز تولید و حفظ بشن. این معناست که فسفاتین سرین برای ایجاد نورون‌های جدید در سنتز انتقال دهنده‌های عصبی حیاتی است. اما مزایای آن برای سلامت مغز فراتر از رشد سلول‌ها و تولید انتقال دهنده‌های عصبیه. در سالهای اخیر محققان طیف وسیعی از راه‌هایی رو
کشف کردن که فسفاتیدین میتونه به محافظت و بهبود عملکرد مغز هم کمک کنه. یکی از امیدوار کننده ترین زمینه‌های تحقیقاتی به طور کامل پتانسیل اون برای کاهش التهاب در مغزه. التهاب مزمن با مجموعی از اختلالات عصبی از جمله بیماری آلزایمر، بیماری پارکینسون مرتبطه. نشان داده شده که فسفاتیدین با تنظیم فعالیت سلول‌های ایمنی و ترویج تولید مولکول‌های ضد التهابی به کاهش التهاب کمک میکنه. فسفاتیدین همچنین با بهبود عملکرد شناختی و حافظه مرتبطه. مطالعات نشان داده افرادی که با سطوح بالاتر ویتامین B9 در خون خود در تست‌های عملکرد شناختی بهتر عمل کردن و خطر ابتلا به زوال عقل در آینده ممکنه تا حد زیادی به دلیل نقش کامل ویتامین B9 در ارتقاء جریان خون سالم به مغز باشه که میتونه عملکرد شناختی رو افزایش بده و در برابر زوال شناختی مرتبط با افزایش سن مغز رو محافظت کنه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه این ویدیو برای افراد بیشتری به نمایش گذاشته بشه. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.